ای نام تو بهترین سرآغاز، به نام تو نامه کی کنم باز. پروردگار عزیز و مهربان، به همه شما روزی ببرور، تب بولیده، خانه آباد و تن سلامتی تمنا داریم. میدونید دوستان، چیزی سبب می شود ما آمده کرسی نشسته اینجا تلفن را گریان کرده نوار می گیریم، چون روزه نیست نامه هایی که می آید خیلی مردم نامه گفته، اکنون نامه های کاغذی نه، نامه هایی که با طریق اینترنت می آید، نامه هایی که با طریق آن رقم هایی که می گذاریم با استودیومان و دیگر جا، یا رقم هایی که با طریق دوستان پیدا میکنن رقم های دستی همون رو، عموما نامه هایی که به دست ما می آید، چون مردم اعتقاد دارد، مردم باوری دارد، مردم احترام میکند، گوش میکند. خطاگی زیاد است، چون ما ساده گپ میزنیم. برای اکثر علمی ها، برای اکثر دامولا ها سخنان ما نه آنقدر جور است، به آن خاطره که سخنان ما ساده هستند، ساده عامه فهمی بنیاد ساده است، و اگر که در سطح آنها گوییم می توانیم گوییم که افسانه هستند. راست خیر، در حقیقت بعدا مشاهده میکنیم که میگن که افسانه میگویی، اما از این قلب پروردگار خوب آگاه است. استاد میگفت بهترین عمل کم باشد و دور باشد، یعنی هر عمل خیر، هر عمل خوب کم باشد اما دور باشد، اما همه شنوتش. متاسفانه این سخنان من را عاقلان درک نکردند. یک نامه آمد، در قطارش باز دیگر نامه ها بود. اطراف این چیز بسیار صحبت کرده بودیم. از یک جوانی پر شکسته، از یک دامادی پر شکسته. وقتی صحبت میکرد هر انسان را از سخنرانیش میفهمی که صدایش درد دارد و دلش درد میکند. نمیخواهد که خانهش ویران شود، نمیخواهد که همسرش رود، اما متاسفانه در اکثر زندگی ما پدر و مادر، والدین مانع میشوند. ای پدران، ای مادران عزیز، بعداً حالت ها می شود شما فکر نکنید که شما ابدی هستید، که یک عمر آن گونه که دخترتان را پرورش کردید دستش را می گیرید و نوازش می کنید. امروز هستید پگاه نیستید. نگاه کنید، این جوان می گوید وقتی عائله دار شدم، ما در مسکو زندگی میکنیم، مسکو خانه زمیناکی داریم، آوردیم، خورسندی همش گذشت، آنقدر کار نداریم. اما مادرش روز آمد و جوان میگوید که من عبادت میکنم، شک که یگان خطاگی نکردم، اکنون این را پروردگار خودش میدونه، آن گناهی که نقل کرد من نقل میکنم. مادرش آمد گفت که دختری من برای شما کنیزه است، دختری من خدمتگار شما است، دختری من رو عذاب دادید.
چیکار کرده است؟ یا خوراک پخته است یا حولی رفته است. دیگر در خانه زمیناکی چی است؟ گرفت دخترش را بود. حامله دار است. پدر مادر یک سو، باز تقا. عجیب است. باور کنید من حیران میشم که حالا این که بعدی که شما پدر و مادر دختر دادید یگان ذره حق ندارید. حق شوهر، همین دائما میگفتیم برای چی میگوین دختر مال مردم است. دختر رو تربیه میکنیم، بوایه میرسانیم، اما با دو دستی عدد میدهیم. چه خیلی که از خانه مردم گرفتیم، همون زنهایی که سولت دارن همانها رو از خانه مردم گرفتیم. آنها رو از خودمون تولد نکردیم. آنها را رفتیم و یکم بار در خواستگاری ها نبودید. چقدر زاره و توله و خوشامد میگویند به خاطری که دختر ماندین. دخترها را گرفتید و همین گونه شما دختر میدهید. شما دیگر حق ندارید. گمان میکنم اکثر سبب اساسی تربیه نکردن والدین است. والدین ها میگویند که دخترم در زندگی صبر کن. قصه بزرگان را نخواندید؟ کدام بزرگ را حدید است؟ قصه کدام زنی مشهور را من برای شما نقل کنم؟ عذابهایش را کدام میخواهید که برای شما نقل کنم؟ کدامش را حدیده بود که من برای شما نقل کنم؟ اما میآیید زندگی دخترتان را ویران میکنید. پگاه بیوه می شود. دغلتر فهمانیم کی او را میگیرد. میدانید که زنهای فرزندان را چی میگویند؟ گاوی به گوساله میگویند. کی گاوی به گوساله را میگیرد؟ تا شما هستید خیلی آر و ناموس میکنید، نگاش میکنید، بعد از سر شما فهمیدید؟ باور کنید چندین قصه ها بود که اویدی همین چیز، همین پدر و مادر بیهوده میگویند چگونه که همون دوره دخترگیش بود حکمرانیش میکنن، صاحبیش میکنن. آخر به شوهر که دادید، رازیگی را که دادید، و پس دیگرش را به خدا سپارید. و زندگی فقط راحت نیست. گویا گفته باشند که اگر یک خانه دیگر گیر، اکثر معما همین میشود که یک خانه دیگر گیر عدل نه الله هیده گفتن بعد زندگی. با تقاش اومد از گفت است که از روی نقلش تقاش گفته است که تو گفتی که خواندگی هم این پسر مسکو رو تمام کرده است، کدام دانشگاه رو؟ تو تاکسیگی میکنی؟ گفته تو یک تاکسی هستی. کو همین تقا را پرسید که قصهش از چی سر شد؟ حاضر که کروتای از رئیس است. کو یک پرسید من نمیدونم در یگان مغازه گروسچیک بود یا در کدام سترایکه شد بود، دغلتر فهمونیم. آخر اینقدر ناشکری تقا وقتی پدر و مادر حق نداشته باشد، تقا اینجا چی؟ کلین ها از پس خودتان شوید که پدر و مادر ابدی نیست. با امر تقدیر روز می روند. باور دارم همین دختر زنگ میزنند دیگه که مادر عذاب دارم، این دارم، اون دارم. چرا وقتش پرنسس تربیه کرده بودن، نه زن خانه، ملیکه تربیه کرده بودن. در این چیز بسیار با احتیاط باشید. اکثر وقتهای آخر شکایت میکنن. من نمیدونم کمی من چگونه فهمانم برای شما. یک مادر دیگر زنگ زد از سبب تربیه، گفت که پسرم مرا 4 نصف مادر روی خط سیاه مونده است که من به پسرم زنگ زدن نمیتوانم. من حیران شدم چی شد؟ میگه زنش رو انتخاب کرد، رفت در مسکو زندگی میکنن، یک عائله. چیکار کنم؟ مادر دیگری هم زنگ زد در روسیه، گفت دخترم صنف 11 از شبها خانه نمیبیاد، نمیدونم چگونه ادارهش کنم. چیکار کنم؟ گیره میکنه، دیگر هیچ کارش کرده نمیتوانم. دخترم شبها خانه نمیبیاید. خیلی اینها یک موضوع الوهیده است. باز برمیگردیم.
اکنون گوش کنید کلین ها. بر زنی که در نکاح شوهر است، حق شوهر از همه بالاتر است. گفته پیامبر و امر خدا، گفته پیامبر امر خدا از همه قیمت زیدور و گوهر است. پس بدانید خواهران مهربان، بختتون در احترام شوهر است. حق شوهر برتر از امر پدر، دان که حتی بهز حق مادر است. هر زنی که حرمتی شوهر کند، زندگیش را همه خوشتر کند. اینها رو من تیز تیز گفته ایستادم، اما شما آهسته آهسته تحلیل کنید. تحلیل کنید. از خدا پرسند، ملائک عفو، ماهی و پرندگانم بهر او. تا قیامت روز و شب گویند دعا، تا خداوندش دهد او را پناه. نگاه کنید کلین ها. قدر شوهر، احترام شوهر را نگاه کنید. در سمان میگوید خدا چند قدر ملائک است، همه دعای این زن را میکنند. در دریا چند قدر آب است، چند قدر ماهی است، همه ذکر این زن را میگوید. چند قدر پرنده است. تا قیامت، 1 سال و 2 سال و 1 روز 2 روز، تا قیامت روز و شب گویند دعا، تا خداوندش دهد او را پناه. پس اختیار کنید. اگر شما سختی زندگی را در نظر داشته باشید، پس شما از بزرگان بیخبر هستید، از عذاب بزرگان بیخبر هستید. از این سبب پدر و مادر عزیز، احترامانه خواهش میکنیم در زندگی دخترانتان، در زندگی فرزندانتان دخالت نکنید. همه میدانیم زندگی پستی و بلندی ها دارد، اما یک عمر در رزق آن دختر نمانید. اکثر پدر و مادرها رو میگفتیم، یک روزم یک نامه دیگر هم آمده بود. همین پدری عروس، پدری همین کلین آمده است، 3 فرزند دارد. گفته است فلان جا توی میرویم. شوهرش گفته است که کدام خیشه؟ شوهر است خود به همون عائله ناتوب بود است. یا گفته است که من زنم رو نمیمونم اونجا توی رود. نگاه کنید. گفته است که میرود نمیرود، تا کدام حد وای شده است که دخترش رو گرفته به زوری کجای توی برفته ایستاده است. رقص و بازی دنگردونگر. وقتی عصبهایش میرسد، گشته داماد رو از مادرش دشنام میدهد، میگد مادرت فلان کنم. میگود با دخترت 3 طلاقت کردم، برو دفع شو. اون جوان اومده از گریه میکند، خدا شاهد از گریه میکند. من چیکار کنم؟ 3 فرزند داشتم. پیش از آنی که کلمه طلاق رو استفاده میبرید، من اطراف این یک میترسم که به کسی سخت نرسد، لیکن باور کنید هر یک سخنهایی هست با سوزن میزنن. از این سبب پدر و مادرای عزیز، مبادا از سخنان ما دلتان نرنجد. برای دلیل سخنهایمان همین کامنتاری ها را خوانید. هر تماشابین فکرش را بیان میکند، هر تماشابین فکرش را بیان میکند. از همون خلاصه کنید که شما درست کردید یا نادرست کردید، و یا ما درست سخن کردیم یا نادرست سخن کردیم. اگر نادرست سخن کرده باشیم، خدا بخشد ما و از شما 1000 بار دیگر بخشش میپرسیم. ما دائما کوشش میکنیم عائله ها جدا نشوند. از همه دشوارترین این است که عرش پروردگار میجنبد. همین عائله ها کلمه طلاق جدا در تاجیکستان بیکنار است. لااقل بودگیش را کلی کنیم. باری دیگر بخشش میپرسم. فکرهای ما فکرهای عالی نبودن، اما از صدق دل بودن. هر چی فکر دارید اوید این جوان، خواهش میکنم در کامنتاری نویسید، چون که ما میدونیم
علما ها هم تماشا میکنن، معلم ها هم تماشا میکنن، خلق عادی هم تماشا. هر کسی از یک فکر خود را دارد و پدر و مادرانی عزیز شما بهترینش را قبول کنید، یعنی آنچه به شما ناخوبش را پس سر کنید. خدا حافظ تا برنامه دیگر. بیروخی و دل فگارم در غمی و بیقرارم، گر نبینم روی او را تا قیامت من بنالم.